دوستان عزیز سلام، بازم خوش آمدین به چینل افغان پلیت. امروز من میخوایم طرز تهیه کلچه برنجی بر شما بیاد بتم که این کلچه بسیار مشهور است. سابق بی های ما، مادر کلانا و هم کلانای ما این کلچه را یاد داشتن و به طریقه خوب پخته میکردن. البته ما گفتم باش که یادآوری از کلانای ما شوه که اونا زیادتر این کلچه را به طریقه خوب پخته میکردن. البته ما به او رقمی که اونا تیار میکرد شاید نشه. من گفتم باشین که یک یادآوری کنم و این به پروگرامم بود و یک دوست عزیز ما از مکه خواهش کردن ما زودتر آماده ساختم که بر شما وقت به حساب گفتم وقت دیر میشه و میخوایم که بر شما تیار کنم که ایدام به خیلی نزدیک است و شما دوستا بتانین تیار کنید. مواد لازمه: 260 گرم آرد برنج، 2 عدد تخم مرغ، شکر تقریبا 58 گرم و به حساب بوره را ما پودر کردیم. پودر بوره است. سه قاشق غذاخوری عرق گلاب، 1 قاشق چایخوری ایل میده شده، خاش به قدر ضرورت. من این حال مسکره به این ظرف ما مندازم. همراه ببینین تخم ایره با مکسر دستی مکس میکنم و قطع میکنم که خوب صحیح چیما مسکیما نرم شود. و یک چیز دیگه هم براتون بگویم پیش از این که من ایره شروع کنم و شما بگویم وقتی که شما میخواستین برنج یعنی به حساب کلچه برنجی جور کنین، مسکیتان نیم ساعت پیش بکشین از یخچال، بانین که هوای آشپزخانه را بگیره تا زودتر نرم شد. من بعد از این هارد آیسته من آیسته بوریشه با ریلک یا با ایس چلا صفحه مچی میکنم. مندازم آیسته ایل چای اینا را باز میکنم. و آرد برنج ما با ایچلو صاف یا ای چیز چای صاف ما ایره آیسته
صاف میکنم و آهسته آهسته میندازم. یک دفعه این اندازین و ما باز میکس میکنم. باز میندازم آهسته آهسته. ببینین من از مکسر آل دیگه استفاده نمی کنم. آهسته آهسته با کلکایم ایره یک جا می کنم و عرق گلاب اضافه می کنم. آهسته آهسته من ایره یک جا می کنم. و این خمیر ما این حالا که خمیر کردم ببینین این خمیر ما به مدت 24 ساعت به یخچال میمانم. خمیر ما تیار شد و ایره ما به مدت 24 ساعت ایره به یخچال میمانم. بعد از 24 ساعت که گذشت از خمیر ما یک ساعت پیش یک ساعت میمانم. پیش از بعد از او که از یخچال کشیدم یک ساعت میمانم به خود آشپزخانه که هوای آشپزخانه را بگیره. بعد از او باز تیار میکنم. من سرش پلاستیک گرفتم این حالا به یخچال میمانم. وقتی که 24 ساعت از سرش تیر شد من باز تیار میکنم. بر شما تیار کردنش نشان میدم. دوستان عزیز کلچه ما خمیرش تیار است. 24 ساعت از سر خمیر کلچه برنجی ما گذشت و ما بعد از 24 ساعت ما ایره از یخچال کشیدم. بر 1.5 ساعت دیگه به یخچال ماندم که هوای آشپزخانه را بگیره و به یخچال سخت میکنه خدا. وقتی که در بیرون بکشین برای مدت 1.5 ساعت خدا پس به حالت عادی میاره و به این شکل ببینین. پس امو خمیره که من دیروز بر شما کردم یه ماندمش که برای 24 ساعت این خمیر جور شود. من این حال هیره بر شما تیار میکنم. سوالای کلچه تانم تقریبا برابر یک دانه چهارمغز میگیرین و خوب صحیح ایره به این شکل خرد دلتان یا کلان ما با چیما میمانم و این ضرورت نمیشه که شما چرب کنید. ما آهسته آهسته ایره تیار میکنم کلچه ما را و با دست خود هموار میکنم به شکل. ببینین من به این شکل هموار میکنم.
شکل تمام شد تیار میکنم. دوستان عزیز، ما به مدت 15 دقیقه به داش ماندم و این پخته شد. کشیدم. متوجه باشین که کلچه برنجی سرخ نمیشه. برای 15 دقیقه بیخی کافی است برش. این حالا من ایره که سرد شد به ظرف دیگه میمونم و به یک شکل دیگه ما بر شما تیار میکنم. بعد از او دیگه شما میمونم. ما ببینین ایره گرفتیم به این شکل کاغذایی که مخصوص برای کلچه است. ما چارکنجه ایره قیچی کردیم و میخوایم که بر شما دیگر رقم که تیار میشه کلچه و دیگر شکل ما بر شما ایره تیار میکنم. ایره ببینین و خود سر خود کاغذ ما ایره هوار میکنم. این شکل کاغذ هم به خودش باز میمونه. این رقم تمام شما هموار میکنم و کمی از زوالای که من پیشتر بر شما نشان دادم کلچه تیار کردم میره کمی کلانتر بگیرین. از او کده بسیار زیاد نه، کم کلانتر. دوستان عزیز، کلچه برنجی تیار شد. خدا کنه که خوش شما آمده باشه. من واقعا این کلچه را زیاد خوش دارم. به روزای عید تیار میکنم و مخصوصا به سال نو بهترین کلچه است. شب و روزتان بخیر. خداحافظ.